دوستان، امروز برای اولین بار در دنیای مجازی آموزش ساخت ژلاتوی ایتالیایی با یک دستور واقعی بی کم و کاست و کامل رو براتون دارم. ژلاتو با بستنی فرق‌های زیادی داره. مثلا شیر بیشتری داره، خامه کمتری و به طور معمول از تخم مرغ استفاده نمیشه. حالا بهتون میگم در کدوم نوع از ژلاتوها از کمی تخم مرغ هم گاهن استفاده میشه. در این آموزش پایه اصلی ژلاتو رو یاد میگیرید که برای تمام طعم‌ها و میوه‌ها یکسانه و تغییر نمی‌کنه. یعنی شما فقط با اضافه کردن میوه‌هایی مثل لیمو، طالبی، هلو، گیلاس، توت فرنگی، خیلی از میوه‌های دیگه ژلاتو مورد علاقه خودتون رو میسازید. من امروز ژلاتو لیمو و توت فرنگی رو آموزش میدم. از سالها پیش که من سعی کردم خودم بستنی رو در منزل درست کنم، همیشه در ذهنم استانداردهای بالایی داشتم. حتی از 13-14 سال پیش آموزش‌هایی در وبلاگ شکلات سیاه دادم که خوب بودن، ولی هیچ وقت اون استانداردهای بالایی رو که در ذهنم داشتم در اون بستنی‌ها نمی‌دیدم. سالها روی بستنی‌های مختلف از ژلاتو تا بستنی‌های سنتی خودمون، حتی بستنی سنتی کشورهای دیگه، روی این بستنی‌ها کار کردم. امروز شما در این آموزش‌ها و آموزش‌های آینده چکیده‌ای از تمام تجربیات منو می‌بینید که مهمتر از همه خالصانه و صادقانه به شما منتقل می‌کنم و آموزش میدم. این آموزش به خصوص برای جوانهایی که میخوان درآمدزایی کنن و به یک دستور پایه و بی‌نقص احتیاج دارن. ببینید در آلمان فرقی نمیکنه، در اروپا، در همه جای دنیا برای شروع کار بستنی سازی شما باید کلاس‌های پرهزینه‌ای رو بگذرونید تا آموزش پایه و تکنیک‌های خاصی رو ببینید. اما امروز شما با یک کلیک روی فیلم من دستور بهترین ژلاتو رو از یک فرد ناشناخته یاد میگیرید. این آموزش رو من گارانتی میکنم و به عنوان هدیه‌ای به شما و مخصوصاً به جوانهایی که در این روزهای سخت در تلاش برای ساختن آیندهشون هستن تقدیم میکنم. یه توصیه دارم برای کسانی که میخوان کار بستنی سازی رو به شکل حرفه‌ای شروع کنن. قطعا باید تحقیق کنن، دستگاه مناسبی رو پیدا کنن، اما اجازه بدید تجربه خودم رو بگم برای کسانی که به شکل خونگی میخوان این کار رو انجام بدن. زمانی که من خودم در مسیر یادگیری بودم، تجربه جمع میکردم، همیشه فکر میکردم داشتن یک دستگاه حرفه‌ای میتونه خیلی تاثیرگذار باشه. شاید هم میخواستم نقص‌هایی رو که در طعم بستنی داشتم رو به شکلی با دستگاه بستنی سازی از بین ببرم، جبران کنم. شاید هم عشقی بوده که به دستگاه بستنی دارم، نمیدونم. بیشتر از خود بستنی دستگاه بستنی رو دوست دارم و کلکسیونی از دستگاه‌های سنتی مدرن بستنی سازی دارم. البته که داشتن دستگاه خوبه، تاثیرگذاره، ولی واقعیت اینه که شما اگر بهترین دستگاه بستنی رو هم داشته باشید، شاید بتونید بافت یک بستنی رو خوب درست کنید. دستگاه بستنی فقط یک تکنیک هستش، در حالی که ما هم به یک تکنیک خوب و هم به یک دستور خوب همزمان احتیاج داریم. من امروز به شما نشون میدم که هم با دستگاه حرفه‌ای بستنی سازی، هم بدون دستگاه با یک روش کاملا سنتی بهترین، لطیفترین، خوشمزه ترین بستنی عمرتون رو بسازید. در ژلاتو مقدار شیر خیلی خیلی بیشتر از خامه هستش، برای همین هم برای از بین بردن کریستال های یخی و بافت یک دست از شیر خشک کمچرب و از گلوکوز استفاده میشه. پاکت گلوکوز رو بهتون نشون میدم، قصدم به هیچ وجه تبلیغ شرکت خاصی نیست. نشون دادن من باعث انتخاب درست شما میشه.
گلوکوز رو میتونید از داروخونه ها یا سوپرمارکت ها یا حتی آنلاین تهیه کنید. حالا میرسیم به مواد پایداری که بافت ژلاتو یا بستنی رو خیلی عالی میکنه. یکی از این مواد گیاه خرنوب هستش. منظورم تخم گیاه خرنوب هستش، چون خود گیاه خرنوب خواص دارویی دیگه‌ای داره که میشه حتی به جای کاکائو یا حتی بعضیا به جای قهوه ازش استفاده میکنن. منظور اینجا تخم خرنوبه که میتونید به شکل پودر شده آماده از داروخونه یا آنلاین یا حتی بعضی از سوپرمارکت های خوب میتونید تهیه کنید. برای کسانی که در ایران هستن شاید بهتر باشه تخم خرنوب رو از عطاریا تهیه کنن و پوست خیس کنن، پوست تخم رو بگیرن و بعد دوباره خشک کنن و آسیاب کنن. یکی دیگه از پایداری های بستنی ریشه گیاه ارکیده نوع ثعلب هستش. پودر ثعلب دیگه در بستنی های سنتی میدونیم دیگه، بستنی های ایرانی، اکبر مشتی سنتی در قدیم که استفاده میشده. امیدوارم امروز هم حداقل خالص نه ولی مخلوط استفاده بشه از ثعلب. در کشور ترکیه هم که بستنی معروف ماراش از ثعلب استفاده میشه که با شیر بز درست میشه و در یونان هم بستنی کایماکی که مخلوط ثعلب و سقز استفاده میشه که در آینده همه این نوع بستنی ها رو بهتون یاد میدم. ریشه ثعلب میتونه به شکل قلوه یا پنجه باشه. هر کدوم رو که دیدید هر دوتاشون ثعلب هستن. دسترسی به هیچ کدوم از اینا رو ندارید. میتونید از نشاسته استفاده کنید. نشاسته خاصیت ژلی و موسیلاژی اون دوتا رو نداره ولی کار رو راه میندازه. در صنعت بستنی سازی و غذایی هم از نشاسته استفاده میکنن. منتها نشاسته رو با انواع سمها و ریشه های موسیلاژ بعضی از گیاهان دیگه قاطی میکنن تا بخواد مقرون به صرفه بشه و بیشترین مقدار رو هم نشاسته در این ترکیب ها داره. کسانی که بستنی سازی میکنن و مغازه دارن دیگه میدونن از کجا تهیه کنن. به مقدارهای خب خیلی زیاد تهیه میکنن و در مصرف خونگی مقرون به صرفه نیست، چون مقدار کمی ما به این مخلوط احتیاج داریم. برای همین بهتره که از نشاسته ذرت استفاده بشه. من در فیلم نشون دادم نشاسته توپیکال یه نشاسته خوبیه، نشاسته خوش عطر و طعمیه نسبت به نشاسته ذرت، ولی اگر دسترسی نداشتید از همون نشاسته ذرت استفاده کنید. از شیر پرچرب و خامه با درصد چربی 30 تا 35% میتونید استفاده کنید. خامه‌ای که من استفاده کردم 35% چربی داشت. 30 تا 35% چربی خیلی خوبه. به همراه مقدار خیلی کم نمک میذاریم به مدت 60 دقیقه با دمای 90 درجه سانتیگراد. شیر بجوشه، مقداری از آب داخل شیر بخار بشه تا غلظت لازم رو در مرحله اول پخت به دست بیاریم. بعد هم شکر، گلوکوز، شیر خشک، وانیل از نوع معمولی شکری و ثعلب یا پودر خرنوب یا نشاسته یا اون چیزی که شما استفاده میکنید در بستنیاتون و راضی هستید. ببینید این توضیحاتی که من در مورد خرنوب ثعلب دادم برای کسانیه که مشکل دارن با اون پودری که برای بستنی استفاده میکنن. من از بالا بهتون نشون دادم که از چه مواد با کیفیتی میتونید استفاده کنید تا همینطوری به پایین اومدم. پس از اون چیزی استفاده کنید که در دسترستونه و راضی هستید. این مخلوط رو هم میزنیم و وقتی که شیر مرحله پخت اول انجام شد به شیر اضافه میکنیم، مخلوط میکنیم با شیر و دوباره برای مرحله دوم میذاریم با دمای 80 درجه سانتیگراد. دوستان توجه کنید 80 درجه سانتیگراد، چون دیگه نمیخوایم خیلی دما بالا بره. میذاریم به مدت
40 دقیقه این مخلوط پخته بشه و در اینجا دیگه ما هدف به دست آوردن غلظت مایه بستنی هستش. به مدت 40 دقیقه میذاریم با دمای 80 درجه سانتیگراد پخته میشه. اینا رو دقت کنید، این مراحل مهمه. برای اینکه به اشتباه نیفتید باید بگم من از 2 برابر مواد برای تهیه این بستنی استفاده کردم. مقدارش برای همین هم زیاده، گفته باشم که بدونید. در پخت مرحله اول شیر باید هم زده بشه. حالا نه اینکه بالا سرش وایستید و مرتب هم بزنید، ولی باید فراموشش هم نکنید. از روی حرارت بر می‌دارید، مخلوط شکر و نشاسته رو با شیر مخلوط می‌کنید، خوب هم می‌زنید، دوباره روی حرارت می‌ذارید. این دفعه باید بالا سرش باشید و مرتب هم بزنید تا ته نگیره. داشتن یک دم و سنج هم که همیشه خوبه، برای به درد کارتون میخوره. بعد از پخت مرحله دوم مایه بستنی رو از روی حرارت بر میداریم، مرتب هم میزنیم تا خنک بشه. مایه بستنی غلظت و قوام خوبی پیدا کرده. برای 12 تا 24 ساعت داخل یخچال گذاشته میشه. به این مرحله رسیدن و جا افتادن مایه بستنی میگن. جهت اطلاعتون من از پودر سلب استفاده کردم. قبلا گفتم برای درست کردن هر نوع ژلاتوی میوه‌ای از مایه ژلاتوی پایه به همراه مقداری میوه تازه استفاده میشه. ژلاتو افتخار ایتالیایی هاست به خاطر اینکه از میوه‌های تازه و میوه همون فصل استفاده میشه. من هم از توت فرنگی های تازه این فصل استفاده کردم. شانس توت فرنگی ها خیلی خوش آب و رنگ و شیرین بودن و هیچ قسمت سفید رنگی داخل توت ها نبود. دیدید وقتی در توت فرنگی یا گوجه فرنگی قسمت وسط سفید میشه؟ در این توت ها و گوجه ها هیچ عطر و طعم خاصی وجود نداره. دوستان نگران مقدار مواد لازم و اندازه ها نباشید. من همیشه مقدار مواد لازم و اندازه ها رو در قسمت توضیحات می نویسم. اول مایه ژلاتوی لیمو رو آماده می کنم. آب لیموی زرد تازه رو می گیرم با مقدار کمی شکر و سلب یا پودر خرنوب یا اون پودری که شما استفاده می کنید خودتون با شکر مخلوط می کنید. همیشه باید از قبل شکر و سلب مخلوط بشه، به خاطر اینکه اگر این کار رو نکنید در آب لیمو گلوله میشه. پس همیشه یادتون باشه سلب باید با شکر مخلوط بشه و بعد با مایه قاطی بشه. بعد هم به آب لیمو اضافه میکنم، خوب هم میزنم تا در آب لیمو حل بشه، یک دست بشه. بعد هم مایه به دست اومده رو داخل یخچال میذارم تا روز بعد تا قوام کافی رو پیدا کنه. برای ژلاتوی توت فرنگی هم مقداری توت فرنگی رو با گوشتکوب برقی خوب له میکنم. از صافی هم رد نمی کنم چون دوست دارم توت فرنگی رو به شکل کامل ازش استفاده کنم. با مقداری شکر و سلب، نصف آب لیمو ترش تازه، لیموی زرد استفاده میکنم. بعد هم خوب با توت فرنگی ها هم میزنم، میذارم یخچال تا روز بعد که خوب قوام پیدا کنه. شما میتونید از اون مقدار شکری که استفاده میکنید در توت فرنگی و در آب لیمو کم کنید، به جاش وانیل شکری رو جایگزین کنید. در قسمت توضیحات می نویسم براتون.
گفتم که من مقدار مواد لازم رو 2 برابر کردم چون که میخواستم مقدار بیشتری ژلاتو درست کنم. مقدار مایع ژلاتویی که به دست آوردم تقریباً 2 لیتر بود. یعنی برای شما با اندازه‌ای که میدم 1 لیتر مایع پایه برای ژلاتو به دست میاد. اول ژلاتوی لیمو رو درست میکنم. متاسفانه آب لیمو رنگ لیموی واقعی رو نداره و بستنی اون رنگ لیموی خاص رو پیدا نمیکنه. برای همین هم برای اینکه رنگش لیموی واقعی بشه، اون رنگ لیمویی که دوست داریم، کمی رنگ خوراکی استفاده میکنم. همون رنگای خوراکی که برای شیرینی مکرون استفاده میشه. مقدار خیلی کم به آب لیمو اضافه میکنم. بعد هم آب لیمویی که حالا قوام پیدا کرده رو به مایع ژلاتو که قوام پیدا کرده اضافه میکنم و با گوشت‌کوب برقی خوب هم میزنم. دیگه حتی لازم نیست که از صافی رد بشه. در واقع من 3 نوع ژلاتو درست کردم: ژلاتوی لیمو، توت فرنگی و ژلاتوی ساده بدون میوه، ژلاتو با طعم شیر. شما میتونید فقط 1 نوع درست کنید، 2 نوع درست کنید، مقدار رو کم کنید، زیاد کنید ژلاتوی پایه رو. با همه اینها من اندازه مایع پایه ژلاتو و اندازه میوه رو جداگانه براتون می‌نویسم تا کار شما راحت بشه. در اینجا برای عاشق‌های ژلاتوی لیمو مقدار اساسی آب لیموی تازه با مقداری پوست لیموی تازه رنده شده اضافه میکنم که خیلی طعم و عطر این بستنی رو تازه و بی‌نظیر میکنه. بعد از اینکه ژلاتو آماده شد داخل ظرف مناسبی ریخته میشه، داخل فریزر گذاشته میشه تا جا بیفته. معمولاً گفته میشه ژلاتو یا بستنی یا ذربه بعد از 24 ساعت برای میل کردن آماده است. برای ژلاتوی توت فرنگی مقداری از مایع پایه رو برمی‌دارم، با معجون توت فرنگی مخلوط میکنم. توت فرنگی که من استفاده کردم خیلی قرمز، خیلی خوش عطر و خوش رنگ و خوش طعم بود. همیشه اینطوری نیست. مثلا وقتی که توت فرنگی از داخل سفید باشه، رنگ معجون قرمز خیلی کم رنگ میشه و خب رنگ بستنی توت فرنگی معمولاً صورتی کم رنگ طبیعی. وقتی که حتی خیلی توت قرمز باشه، وقتی با مقداری مایع پایه قاطی میشه، یه رنگ صورتی خیلی کم رنگ پیدا میکنه. حالا فکر کنید توت فرنگی بخواد سفید رنگ باشه از داخل، دیگه رنگ بستنی حتی صورتی کم رنگ هم نمیشه، به سفیدی میزنه. حالا دیگه اون موقع خوبه که مقداری رنگ صورتی، رنگ خوراکی استفاده بشه که رنگ بستنی حداقل کمی رنگ بگیره. به مقدار خیلی کم میشه استفاده کرد، ولی خب این دفعه رنگ توت فرنگی خیلی خوش رنگ بود، برای همین من دیگه لازم نمیبینم. اگرچه رنگ بستنی توت فرنگی اگر که بخواد طبیعی باشه صورتی خیلی ملایم میشه. بعضی اوقات میبینید که رنگ خیلی عجیب غریب صورتی پررنگه، بدونید که رنگ استفاده شده و در بیشتر مواقع حتی از عطرهای غیر طبیعی استفاده میشه. میگم وقتی توت فرنگی قرمز باشه، از داخل قرمز باشه، سفیدی نداشته باشه، خیلی شیرین و خوش عطر و بو میشه.
خب حالا رسیدیم به قسمت تهیه ژلاتوی ساده بدون میوه با طعم خالص شیر با روش سنتی. در روش مدرن با دستگاه بستنی، پره‌های دستگاه با گردش چرخشی مایع بستنی هم زده میشه و موقع هم زدن مقداری هوا وارد بستنی میشه و بستنی حجم پیدا میکنه. بافت بستنی یا ژلاتو کرمی، لطیف و حجیم میشه. در واقع در آخر بستنی به دست میاریم با مقدار کمی هوا داخل بستنی و اگر دقت کنید با اینکه سلب استفاده کردم کشی وجود نداره. در واقع سلب بافت ابریشمی رو بستنی داده ولی کشسانی دیده نمیشه. حالا به نظر شما چه چیزی باعث کشدار شدن بستنی میشه؟ وجود ثعلب در بستنی یا تکنیک هم زدن؟ من در این قسمت از فیلم به شما نشون میدم که حتی اگر ثعلب یا پایدار دهنده در بستنی هم باشه، اگر تکنیک هم زدن درست نباشه کشسانی در بستنی به وجود نمیاد. منظور از کشسانی همون کشی هستش که در بستنی سنتی اکبر مشتی میشناسیم. ببینید در یک بستنی یا ژلاتوی فرنگی با استفاده از دستگاه‌های مدرن هیچ مشکلی نیست که اگر بستنی کشسانی نداشته باشه، اصلا لازم نیست. ولی در یک بستنی سنتی مثل بستنی اکبر مشتی یا بستنی ماراش ترکیه چشممون به دنبال کش بستنیه. برای تهیه بستنی به شکل سنتی به 2 قابلمه احتیاج داریم. میتونه یک قابلمه بزرگ و یک قابلمه کوچیکتر باشه. حتما نباید قابلمه بزرگتر از جنس مس یا آهن یا استیل باشه. میتونه از جنس چوب باشه، مثل یک سطل چوبی بزرگ. حالا در آموزش‌های بعدی چند تا از این مدل دستگاه‌ها رو بهتون نشون میدم. امروز میخواستم ساده ترینشون رو نشون بدم که هر کسی بتونه با کمترین امکانات از پس این کار بر بیاد. لازم نیست که قابلمه کوچیکتر دردار باشه. فقط مواظب باشید زمانی که روی یخ نمک میریزید وارد مایع بستنی نشه. روی قابلمه درد بذارید. پس شد 2 قابلمه، مقداری یخ و نمک. استفاده از نمک در این تکنیک خیلی مهمه. نمک باعث میشه یخ ذوب بشه، باعث کاهش دمای محیط میشه و دمای یخ رو به زیر 0 درجه میرسونه. وقتی که این اتفاق میفته میتونه دمای مایع بستنی رو پایین بیاره و باعث صفر شدن تدریجی بستنی بشه. در واقع با استفاده از نمک محیط خیلی سردتر از دمای محیط با یخ معمولی به دست میاد و برای همین هم بستنی سریعتر و خیلی با کیفیت تر منجمد میشه. این سرعت انجماد باعث میشه کریستال های یخی در مایع بستنی به قدری ریز بشه که در نهایت بافت بستنی نرم، لطیف و ابریشمی بشه. این شد از بافت بستنی. حالا برای کشدار شدن بستنی یک قاشق چوبی بلند احتیاج داریم که بیافتیم به جون مایع بستنی و هی بکوبیم. در روش سنتی از یخ و نمک استفاده میشه. زمانی که مایع بستنی میون یخ و نمک قرار میگیره دمای محیط هم که به شدت پایین اومده باعث انجماد سریع مایع بستنی میشه. وقتی که مایع بستنی رو میکوبیم در مایع بستنی هوادهی صورت نمیگیره، برخلاف دستگاه‌های مدرن که هوا وارد بستنی میشه. در روش کوبیدن پروتئین‌ها، چربی‌ها، پایدار دهنده‌ها همه با هم کوبیده میشن، با هم ترکیب میشن و چسبندگی پیدا میکنن. این چسبندگی باعث میشه بستنی کشدار و منسجم و سفت بشه. برای همین یک بستنی سنتی واقعی اگر با روش سنتی درست شده باشه با این قاشق‌های مخصوص بستنی خیلی سخت بشه، اصلا نمیشه از بستنی برداشت جدا کرد.
باید حتما با چاقو بریده بشه. نمیدونم کسانی که کمی قدیمی ترن حتما به خاطر دارن که بستنی های سنتی در قدیم به شکل کتابی بودن و در کاغذ پیچیده میشد و در جعبه شیرینی فروخته میشد. به قدری این بستنی سفت بود که حتما باید با چاقو بریده میشد، با فشار خیلی زیاد هم، ولی در عین حال خیلی لطیف و خیلی کشدار بود بستنی سنتی در قدیم. دمای محیط داخل قابلمه نزدیک به 17 درجه سانتیگراد زیر صفر رسیده در یک هوای گرم تابستونی. در زمستون به دمای پایین تر از این هم میرسه. حالا دیگه در قابلمه رو میذارم، کمی استراحت میکنم و بعد دوباره ادامه میدم. بستنی مورد علاقه من بستنی زعفرونی، بستنی اکبر مشتیه. حالا اگر با فالود شیرازی همراه باشه که دیگه بهشته. خبر خوبی براتون دارم، در آینده بستنی اکبر مشتی رو با بهترین و سنتی ترین کیفیت آموزش میدم و یک خبر خوب دیگه، میخوام فالود شیرازی با خمیر نشاسته گندم رو که سالها پیش در وبلاگم آموزش دادم رو آموزش بدم، ولی روی این آموزش خیلی کار کردم دیگه. بدون مشکل در خرد شدن رشته میتونید رشته‌های فالوده درجه 1 بسازید. من ژلاتو رو با همین قالب گذاشتم داخل فریزر که بهتر بود این کار رو نمی کردم. اگر این ژلاتو با دستگاه بستنی مدرن درست شده بود، همون دستگاه بستنی که بستنی توت فرنگی و لیمو رو درست کردم، هیچ اشکالی نداشت. درسته که همه این بستنی ها از یک مایه پایه استفاده شده و اون مایه اولیشون فرقی با هم نداره، ولی چون تکنیک به عمل آوردنشون خیلی متفاوته، بستنی وقتی کوبیده میشه خیلی سفت میشه. همونطور که گفتم باید با چاقو بریده بشه، خیلی سخت از با قاشق جدا میشه. من باید همون زمانی که میخواستم فریزر بذارم در می آوردم، در یک قالب مناسب میریختم
ولی این کارو نکردم دیگه، تنبلی کردم، مقدارش کم بود. حالا در بستنی زعفرونی سنتی اکبر مشتی این کار رو درست انجام میدم و در قالب مناسب میریزم و با چاقو میبرم. این بود از آموزش امروز. امیدوارم که شما هم این ژلاتوی خوشمزه رو درست کنید و از خوردنش در کنار عزیزانتون لذت ببرید. تا بعد دوستان.